میدونستین همه کارهای لوتوس رومیزی و توی ابعاد و اندازه مشخص نیستن؟ امروز میخوام یه کار ویژه و خاص رو بهتون معرفی کنم. این کار کنار سالونی ابعادش 2 متره، طرح گل در 8 طبقه است. مخزن و پمپ آب کاملا ضد آبه و یک فریم لوزی شکل پشت کار اجرا شده که اون رو به یک کار کنار سالونی تبدیل کرده. این کار به دلیل بزرگی و عظمت و صدای فوق‌العاده آبی که داره میتونه آرامش و زیبایی خاصی به محل کار یا زندگی شما بده. از اونجایی که همه کارهای ما دستسازه، شما میتونید در ابعاد و طرح دلخواه خودتون به ما سفارش بدید.